سلام قدرمنو لیدونکو اوریدونکو، هیله ده چې جوړ روغ اوسئ. ښه راغلاست موږ نننۍ برنامې ته. په دې برنامه کې موږ غواړو تاسو ته د موټر سایکلو او بیرنج په هکله تاسو ته معلومات وړاندې کړو. هیله ده تر پایه له موږ سره پاتې شئ. ډېره مننه. عزیزانو قدرمنو لیدونکو، چیرته چې زه درېدلی یم او تاسو ما د کامرې له لارې وینئ، دا د کفایت کوڅه ده. نو دلته بېلابېل زیات د موټرسکیلو او بیرنجو درې ټایر موټرسکیل هم ورته ویلی سئ. نو دلته شرکتونه شته او پلورل کېږي، چې لومړنی شرکت چې زه غواړم تاسو ته د دوی د تولیداتو په هکله معلومات وړاندې کړم، دا د بیرنج کمپنۍ ده. نو سمې جانه ته که کولی سئ راسې موږ هم تعقیبه کړې، موږ تعقیب کړې البته، او له دې ځای نه هم موږ به ډېر ښه غوره معلومات لاسته راوړو. څرنګه چې تاسو ګورئ دا هم د بیرنج تولیداتو درې ټایره موټرسکیلونه دي او په دې څانګ کې هم ډېر ښکلي ښکلي قوي قوي موټرسکیلونه لري. دا هم د بیرنج د ګروپ کمپنۍ بانر ده. څرنګه چې تاسو ګورئ نو دې بانر نه به هم تاسو ته د دې دوی عکس یا هم ویډیو په یوټیوب کې کېږدو، نو تاسو کولی سئ له هغې جان د دې د ادرس په سمه توګه را پیدا کړئ. نو په دې شرکت کې څرنګه چې تاسو ګورئ عزیزانو، زما په څنګ کې د دې شرکت مدیر صاحب درېدلی ده. نو له دې سره به مرکه ولرو د هغې تولیداتو په هکله. سلام علیکم. السلام علیکم. مدیر صاحب خوب هستین؟ عافیت دارین؟ بخیر؟ زنده باشین، بخیر باشین. ما امروز آمدیم به می کمپانی نامدار شما بیرنج و میخواهیم برای بندای عزیز ما چه افغانستان و چه بیرون که زندگی میکنند درباره همین تولیدات شما معلومات بدیم. حال انتخاب برای شما میمانیم. اولا خود برای بندای عزیز ما معرفی کنید که اسم چی است. اولین سلام برای شما، برای گرداننده برنامه تان. خوش آمدین به دفتر غریبانه ما. یک جای نامدار. یک جای نامدار است که مثلا ما میتونیم از اینجا فروشات سه چرخهای خود بکنیم. بسیار خوب، بسیار عالی. مدیر صاحب حال انتخاب برای شما میمانیم که کدام سه چرخه خود اول برای ما معرفی میکنن و تولید نوی شما است و مردم هم بسیار خوش میکنن. ما سه چرخه های بیرنج داریم اینجا خب سه چرخه بیرنج داریم. سه چرخه های بیرنج ما که سه چرخه های بازار خیلی فرق میکنه. یکی از نمایندگی های بزرگ است. بسیار خوب. نمایندگی های بزرگ است که ما تنها در خود افغانستان نه، در 4 کشور بیرون زمین ما تولیدات داریم. بسیار عالی. کشورهایی که مثلا چین، ترکیه، پاکستان، یا ما کلش مکمل تولیدات شرکت بیرنج خود ما هر کدام ما نمایندگی داریم ان شاء الله اونجا. یعنی همیش تولیداتی که شما میکنین در کشور هم در کشور ترکیه. بله. شاید تو خراجات پیدا شد که از این استفاده میکنن. ان شاء الله بیرنج که است اولین نمایندگی بین المللی است. خب بله. بسیار خوب. مدیر صاحب اول درباره همی سه تایره که اینجا ما میبینیم که کدام تولید کدام سال است، اینو برای ما بگوین و کدام قابلیت ها ای داره. این سه چرخهایی که ما میبینین شما اینا مدل های 2025 ماست. فرمای از اینا فرق میکنن که در بازار، چراغایشان فرق میکنن، مکمل چراغای لیدی داره، ویلایشان فرق میکنن، بادیا، اما تمام کل چیز از اینا که میبینین فرق میکنه. اینا میبینین بسیار خوب. یعنی یک چیز جدید پرزه شده در افغانستان و مورد استفاده قرار میگیره. بسیار خوب. همینجا زیر دمیجا عزیزانو په دې لاندې کې دلته پکه ورکړې ده، دمیجا پکه دادین. این پکه است که ماشین استارت میکنه. این ماشینای ما که هستن پرهدار است. این طرف بین که برای شما نشان بدیم، این ماشینای ما که هست پرهدار است، به نام ماشینای آی پاور میگه. ماشین آی پاور هیچ شرکت تابال جور نکرده، چرا که ماشینای ما که ماشینای بازار در حساب قیمت بگین $50 $60 تفاوت دارن. متوجه هستین؟ آی پاور تا درجه 80 درجه گرمی هوا اینا قدرت داره. متوجه هستین؟ دیگه خوبی های ما چی است که فرمای ما فرق میکنه که در بازار، ویلی ما فرق میکنن. دیگه کل مکمل سه چرخ بیرنجی که در بازار تفاوت خود داره، تفاوت خاص خود. بسیار خوب. همی روشن که کردین همی صداش فهمیده میشه که یک چیز ثابت است. و مدیر صاحب درباره تایراش بگوینید. تایرای خود کمپانی است یا نه؟ خود کمپانی بیرنج می باشه. بیرنج خوبی از ایده چی است که از 1 تا 100 بخواید پرزش موجود است فعلا. خود ما شکر نمایندگی پرزه فروشی در
34 ولایت افغانستان موجود داریم ما. بسیار خوب، بسیار عالی. عزیزانو د دې دا باډۍ ډیره ښکلې باډۍ ده، نو زه دې نه ډېر خاطرات لرم. مدیر صاحب از همین وادی هم بسیار خاطرات دارم. در قریه که پشت همی علف که میرن دیگه همی بیرنج است که دی علف پر میکنن په دې کې تاسو شاید ډېر رشقې لزمکې نه کور ته راوړي. عزیزانو څوک چې په بهر کې ژوند کوي نو دا همیشه په یاد دي، نو د تاسو پلرونو ته هم دا پکار ده. هغه څوک چې په کلي کې دي نو که تاسو داسې شی ورته واخلئ په ډېر اسانه کوی سي له دې ځایه د دشتې نه د خپل هغه توکي کور ته راوړي. مدیر صاحب دیگه بسیار ثابت معلوم میشه دیگه این زرنج آیا کمکدار است یا نه؟ اینا کمکدار است بالا. ما هم کمکدار تولید داریم هم بدون کمک. خب بدون کمکش از کمکدار شاید قیمتاش متفاوت باشه. تفاوت دارن بالا. کمکدار همراه بدون کمکدارا فعلا در بازار ما تا $100 تفاوت دارن. خب تا $100 تفاوت دارن. عزیزان زما دست و تړم ده دغسې اچوئ داسې تړئ. خب اگر یکی از عزیزای ما هموطنان ما بیاین از همینجا از شما می بیرنج بگیرن، بالا شما چند میره میفروشید؟ فعلا قیمت های ما در بازار نام خود بیرنج نام خود پیدا کرده، کیفیت خود پیدا کرده. کلی که مشتری های ما که بیرنج استفاده میکنن. بیرنج قیمتش که در قیمت بازار متفاوت تر است. حال فعلا در بازار تا 85,000 سه چرخ است، اما اونا کیفیت ندارن. بیرنج شکر نامش در سرش است. ما بیرنج ها را فعلا تا 1,80,000 1,10,000 فروشات داره. بسیار خوبی اوسطش هست دیگه. بله. با جرآمد است. جرآمد مندکی داره دیگه. بسیار خوب. مدیر صاحب اجازه است اینجا بشینم؟ اینجا میشینین؟ مدیر بفرمایید. میشه اجازه خو است. اجازه است. عزیزانو مدیر صاحب تی روی طالب د چیز هستی گرداننده هستی. ما دم یه بخیرم می نغلطه. نه نمیغلطه. بفرمایید. یا الله عزیزان. این جلو داره که مثل اسب وقتی که دست را بگید مثلا شما سواری بگیرین دلتان نمیشه که دیگه تاشه نه سر سه چهار. بالکل یعنی رسایی کنین شما. مکمل سیستم از اینا فول آپشن هستن. سیستمشان بازی سه چهار. مدیر صاحب امیر ای کمی راستک بگی که صدای صحیح به خواب. دیگه سیستم های ما که فول آپشن هست. یعنی خودتان شکر میبینین که ما براتون چالان بکنیم فهمیده میشه. کل سیستمشان هم برقی هست. سیتش هم بسیار سیت بکس است. بسیار عزیزانو در ځای کې چې وګورئ ټایرونه ډېر ښه ډیزاین کړي دي، په دې حصه کې هم ډېر ښه ډیزاین لري. اینا به همراه خود یک بیتری هم دارن دیگه مدیر صاحب؟ مکمل کل لوازم ما که هست برای مشتری که تسلیم میکنیم مکمل لوازم پورا میباشه. اینا در قابلیتشان داره یک دانه جک داره، یک دانه جک داره که 2 تا وزن میور دارن، یک دانه پمپ دارن، تایلیور است. دیگه بعضی لوازم های دیگه است که باز اگه خواستین در صنعت نشان میتیم براتون. بازور برای کسی خرید میکنه میتین برش؟ خرید میکنه و از طرف شرکت نشان داده میشه بالا. یعنی یک امتیاز است برای شما. بله بله. بسیار خوب، بسیار عالی. مدیر صاحب یک چیز دیگه هم که مردم بسیار میخواهمی یک کمی وزنش کم شوه، یک کمی مقدارش کم شوه، تیل است. دیگه چقدر تیل خواهد خورد؟ دیگه باز نام خدا اینا که از انجیناشون 150 است. دکس دایناموشون 200 است. دیگه رنگ پشتیمشون هم PVD است. انشالله گفتم که اینا که از آی پاور درجه 80% گرما اینا مقاومت دارن. دیگه مصرف تیل از اینا بسیار کم است. بسیار عالی. و اینجا این بنظرم چیز کیلومتر تیلش شد، اندازه تیلش شده دیگه بسیار ساده نشده برای مردم. تا یک وقتی میشد که کسی که سر زرنج یک پای میموند که میرفت میره یک جای بند میموند تیلش خلاص میشد. یا بازکی که سیستم 2025 و اینا خود فعلا صفر است، چون که در بودیاشون تیل نداره. اگر اینجا سال دیم با جای تیل براتون نشان میتم میبینین. بالکل. حال سرخ است. سرخ است. دیگه تیلش فقط در خط آخر رسیده سرخ. وقتی که فول میکنین بازی مکمل خود خطا پورا میکنن. بسیار عالی. مدیر صاحب غیر از امی بیرنجی که شما دارین دیگه شما دمی پالو یک بیرنج دیگه هم دارین، آیا او فرق میکنم رایی؟ بله. باز ما شرکت بیرنج که از فعلا در سال 2025 سه دانه سه چرخ دیگه هم تولید کرده که به نام ژاپن کارگو یاران بیارجی که فعلا یک تا به نام بیارجی موجود داریم. اینا که قابلیتاشون همراه از اینا بسیار تفاوت میکنن، انجینشون هم تفاوت میکنن دیگه، سیستم کیلومتر از اینا LED میباشه. بعض تفاوت‌های دیگه هم هست که فرمشان که فرم از اینا فرق میکنه. بسیار عالی. خیلی من همین از اینجا مدیر صاحب تا میره بگیم یک تاشم باز همین تاشم
فعلا اینا سر قنجوقه است دیگه بود که پایین که دمانه باز راحت تر باز راحت تر میشه. خب مدیر صاحب تالی رو بگی تو دیگه می تو تالی یک ژورنالیست هم هستی صحیح دیگه درباره همین برای بنده عزیز ما میگه که من خود نگدی بگیرم برای بنده عزیز ما درباره همین معلومات به تعمیر نگدی دانتان بگیرین دربارش معلومات بدید که تایرای کمپانی است یا همه بادی که از کی کمپانی است چه است درباره سه چرخ برنج براتون میگم که اینا از کمکدار فریم خورد اینا فریم 50% داره فریمشان دبل می باشه او فریمی که براتون نشان دادم اونا فریمش 40 در 80 بود این فریمی که ما براتون نشان میدیم 50% است این فریمی که در جان برنج میبینین این فریم بازار اندازی ازی دبل نداره ضخامتش هم بالا عمرش هم طولانی است خود زود خراب هم نمیکنه اینا دیگه ورقای بادی ما که 2.5 میلی است اینا که پیش از که رنگ میشه زد زنگ میشه اینا متوجه هستین اینا 10 تا میشه اسید میشن که زد زنگ شو ان شاء الله که دباین شو هم که بار کنین خود خراب نمیکنه خب مدیر صاحب خطا کار کو شما میگه بشینین همینجا بشینین درباره همین سه شنبه همراه ما صحبت بکنین که در مدیر صاحب هم ان شاء الله که ناس پدی برنج بلک مدل دری تایر موتورسیکلو بنده خب مدیر صاحب حالا بگن درباره همین سه تمی این سیتی ما کدام سیتی که نو براتون نشان داده مردو شک چیز هستن خب بالا تفاوت قدر نداره تفاوت نداره نه خیر فقط پرزای سید یکسان است دیگه متفاوت کشفش فرق میکنه فقط سه چرخ ما کس اونا بادیش کلان است بادی خورده است با تفاوت از اینا در فرم است که فرم ما 50% است و فرمی که براتون نشان دادم 40 در 80 است خب و قیمتی چند است باز این قیمتاشون با تفاوت میکنم راه از اونا قیمت از اینا که تقریبا برای شما بگویم 1,10,000 است باز او چند بود اونا خب باز اگر قیمت نهاییش بگوین 1,04,000 1,05,000 است تقریبا $100 تفاوت میکنه دیگه قیمت‌تر است دیگه قیمت‌تر می باشه بالا چون کم زورش بیشتر است مصرفش کمتر است زورش هم بیشتر است عمرش هم طولانی تر است خب بسیار عالی بسیار عالی عزیزانو منګه بدل ته تاسو ته دغه درې زرنجو د شارټونه وښیو بیا به دلته ډېر ښکلي موټرسایکلونه دي د دې په هکله به هم تاسو ته معلومات وړاندې کړو او مدیر صاحب هم له موږ سره مل پاتې سي ډېره مننه انډیوالانو هیله ده له دې شاټونو خوند اخیستی وي د درې ټایره موټرسایکلونو ده خو دلته موږ 2 ټایر موټرسایکلونه په دې کمپنۍ کې لرو څرنګه چې تاسو ګورئ ډېر ښکلی رنګ کړی ده ډېر ښکلې باډۍ لري نو فکر کوم دا د غره لپاره ده نو تاسو کله چې ځئ د غرو حصو ته نو په دې موټرسایکلو تاسو کولی شئ په ډېر اسان لاړ شئ مدیر صاحب درباره همین موتورسیکلتان هم برای ما معلومات بدین که موتورسیکلتان چه رقم یک موتورسیکل است؟ این موتورسیکلای ما که است به نام برنج است. با رنگ مختلف است که رنگ ایت کمپانی تابل تولید نکرده. متوجه هستین؟ بله. اینا انجینایشان 100 هم داریم، 150 هم داریم، مصرفشان بسیار کم است، مگر زور و قوتشان نام خدا بسیار بالا است. در حساب ایره که برای طرف زیادتر بدخشان و تخار می طرف کوکن و چیزا که است طرف همونجا زیاد استفاده میکنن به خاطر که اینا بسیار زور بیشتر داره. بسیار عالی به خاطر کو میشه کوهنوردی و هر جای بگو اینی خود کش میکنه بالا میکنه. و تایرایش تایرای اینا مکمل مربوط به برنج میشن. تایرای برنج میشه بالا تایرای از اینا گارانتی هست. مدیر صاحب این چیزای یعنی آینا و اینا چیزایش در افغانستان تولید میشه؟ نه خیر اینا که دیگه فعلا ما هم تک پلان داریم که بخیر مثل سه چرخای ما وریم تو خود ما تولید بکنیم. و فعلا اینا هم تو بسته‌بندی میشه در چین با طرف ما روان میشه. خب بسیار خوب. فقط اینجا بسته‌بندی میشه. بسیار عالی. این کدام روز به صورت نمیکنه تو بپره. ان شاء الله اگر زیاد کوشش تاو بیتی میپره. میپره. بله بله. اگر کوشش تاو بیتی نمیپره. نمیپره. خب مدیر صاحب درباره همین موتورسیکلتان هم فقط رنگش هم راه تفاوت میکنه بس خلاص چی با رنگ جگری داره میره. خب اون رنگش یک رنگش پلنگی است که فعلا در بازار به نام پلنگی اینو پشت سرم تصویرش میبینید کمپانی برنج است. هم برنگ پلنگیش است برنگ سرخش است تفاوتشون فقط در رنگ است دیگه تمام قابلیت ها یک است از 100 تا 0 که بخواین پرزش هم موجود داریم شکر دم 34 ولایت افغانستان بسیار خوب بسیار خوب و مدیر صاحب دمیس هم چند موتورسیکل دیگه داری دیگه درباره همین برای ما معلومات بدی که اینجا امپراتور نوشته است دیگه چه رقم امپراتور است مدیر صاحب شما دمیجا احساس شوید که
در کامرا خوبش بیاید. یه امپراتورای برنج هست، اینا ماشینایشان 200 است، زورش هم بیشتر است، مصرفش هم نسبت به اونا که در گندک تفاوت میکنه، مصرف تیلش مثلا میگم. خب بالا این بیشتر است مصرف تیلش؟ این هر چی نباشه که مثلا انجین از اونا که 150 200 است، یک گندک که در حساب مصرف تیل بگین در مصرفش بالاتر است، خود عمرش هم زیادتر است، نام خود کشش هم از که 2 برابر تر بود. همین موتورسیکلات چند گیر بود و اینا چند گیر است؟ 5 گیر است مکمل اینا. خب مدیر صاحب یک اجازه خود میدید که من جمع بشینم یک امتحانش کنیم که عزیزانو ډیر خاصیت لري دا وانه لري اوس شاته ډیر خاصیت لري ډیر ښه حصه د هغه لري. مدیر صاحب کلي نه لري دیگه؟ کلي که فعلا نه خیر نیست. کلیش نیست. او مدیر صاحب ایسی دستش بسیار خورد نیست؟ نه خیر اینا هم رقم می باشه، اینا چرا که از کمپانی آمدگی هست. خب این نشه که یک روز یک گریز بده دیگه دستش بپره؟ نه انشالله خود دیگه باز گفته نخوره جنس یک بار مصرف نه. برنج نام خود دادم 34 ولایت بیرون از هم گفتم برنج مرغ بین المللی است دیگه انشالله. برنج در بازار اولین و با کیفیت ترین جنس می باشه. بالکل. و یک اعلانات بسیار لوکس هم برنج داشت نه؟ در تلویزیون ها بسیار اعلانات قوی داشت. برنج ضامن خانه های شما بود. همین رقم یک چیز بود نه؟ همون یک چیز بود. بله خود نماینده ما خیلی نام خدا تبلیغات زیاد داریم. تبلیغات زیاد داریم که با دیگه خاص خیلی تبلیغات ها هم برای شما نشان میدیم. بسیار خوب. برای عزیزانمو عزیزان دیدی یو ډیر ښکلی دفتر هم لري، نو دفتر هم بیا تاسو درښیو. مدیر صاحب یالی پیش میره چی بالا؟ پیش میره. بسیار خوب. و مدیر صاحب درباره همین برای ما معلومات بدین. نمایندگی بیارجی ماستن. بیارجی بالا این هم کس مصرف تیلشان اما تو برابر مثل ازی واری می باشد. ماشینشان 200 از بازی کیلومترشان فرق میکنه. کیلومترهای الدی از برقی هست. متوجه هستن؟ بالکل. و همین بیارجی مخفف چی است مدیر صاحب؟ بیارجی و برنج یک چیز هستن فعلا. فقط نامشان تفاوت میکنن. بسیار یک کمپانی است. یک کمپانی. سر یک جواز کار میشه. یک جواز کار. بسیار خوب. و مدیر صاحب امیر که ما دیدم فیلم‌های چینایی یادم آمد. بیا ما تا اینجا بشینیم. چی نظر داری؟ مشکل نیست. این اینجا شیشتیم. دیگه فیلم‌های چینایی یادم آمد. درباره همین یک معلومات بده. این سه چرخ موقع سه چرخ معلولین می باشه. این برای نفرایی که مثلا پای خود از دست دادن باز میتونن از طریق ازی برای خانه خرج روزگار خود پیش ببرن. بسیار خوب عزیزان. و دادی اچال پر چی خیلی لاس آور کړی د لاس آور کړی نو دغه د مغل پر کسایی که پای خودتان از دست دادن نه یا سیستم ازی که است سیستم ازی مکمل دست است. کده دیدی که کده پای استفاده نمیشه. تایرش گلدوارش و بریکش و کل چیزش که دست میشه بس خلاص. بسیار خوب عزیزان. هغه چا چې خیلی لاس آور کړی نو لاسونه باید ولري چې دا وس غلی ایواده اینجا 2 نفر میشونه دیگه طرف و طرف میبرن. 2 نفر بالا کده خود سوری 3 نفر میشن. 3 نفر بازی اینقدر تیل شاید تیل کم مصرف میکنه. مصرف تیلشون کم میباشه دیگه. همین انجینایی که مثلا در سه چرخا گفتم همون انجینای برنج ما دیگه استفاده شدگی است. در جان ازی هم بسته کدگی است دیگه. کل موادش هم که بخواین پیدا میشه از اینا را. خب بالا مصرفی از اینا با نسبت به اونا بسیار کمتر است. این چند گیر است؟ اینا هم 6 گیر هستن. 6 گیر میشه. لیورس میره؟ لیورس میره بالا. موتورسیکل خو لیورس نمیره؟ نه خیر موتورسیکل لیورس نمیره. همو یک برنج لیورس میره یکی لیورس میره. بسیار عالی. بسیار خوب عزیزانو. تاسو د دې موټرسکلو شاټونه مو ګورئ. سمیع جان به تاسو ته د موټرسکلونو او د دې برنج څلورو اړخ تاسو درښیي. نو بیا به لاړ شو. دلته یو ښکلی دفترک دی دوی لري. نو په دفتر کې به هم کینو لږ ذره یخ هوا وخورو او تاسو به د دفتر هم وښیو. څه که خبرې نه وي خو شاټ تاسو وینئ. نو بیا به لاړ شول دې ځایه نورې خبرې هم له یو بل سره لرو. مدیر صاحب عزیز ما دفتر زیبای شما را دیدیم و ششتیم. بسیار دفتر یخ داشتیم دیگه. یوای گرم برای هموطنان عزیز ما که میان سه چرخه میگیرن یا هم موتورسیکل میگیرن دیگه جای بسیار مناسب است. عزتشان میشه، قدردانیشان میشه. لطفتان هستن. قدرمنو لیدونکو موږ نن تاسو ته د دې برنج کمپنۍ چې یو بین المللي کمپنۍ ده نو د دې په اړه موږ تاسو ته معلومات درکړه او تاسو دا
ښکلی مدیر صاحب هم ولیده چې په خوږو خوږو خبرو باندې د دې غوره معلوماتو سپورت یې وکړه او پروواید یې کړه هر څه چې تاسو غوښتل. مدیر صاحب عزیز، ما از شما پیام آخریتانه در مورد امی شرکت برای بیننده عزیز ما میخوایم که پیام شما چی است؟ قربانتان، سلامتیتان. چندان پیام خاص خود نداریم. فعلا ما میخوایم که امی تولیدات خود بیشتر ببریم، کیفیت را بالا کنیم که برای مشتریا چیز خوب ارائه کنیم ان شاء الله. بسیار خوب، تشکر از شما. زنده باشین که برای ما وقت دادین. قدرمنو لیدونکو، دا واز موږ نننۍ برنامه هیله ده دا برنامه نه مو خوند اخیستی وي. زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، شیر کړئ، کومنټونه به لیکئ عزیزانو، او چې تاسو کومنټونو ته به په سم وخت ځواب درکول کیږي. لاروین مایک له تاسو سره ډیره مننه.